سلام و درود عرض میکنم خدمت همه دوستان و همراهان عزیز. امیدوارم که حال همگی خوب و عالی باشه. همونطور که میدونید توی ویدیوی قبلی در رابطه با نقدینگی ها صحبت کردیم. یک سری الگوهای نقدینگی رو خدمتون آموزش دادیم و قرار بر این شد که موضوع ادامه نقدینگی رو که شامل گپ نقدینگی و نقدینگی ساختاری میشه رو توی این ویدیو براتون آموزش بدیم که اگر ویدیو قبلی رو ندیدید حتما برید اون ویدیو رو ببینید، چون که اول باید اون ویدیو رو ببینید و بعد بیاید سراغ این ویدیو. پس با من همراه باشید. خب اگر من بخوام یک مروری بکنم نسبت به مطالب گذشته، گفتم که ما یک سری الگوهای نقدینگی داریم و این الگوهای نقدینگی به این صورت عمل میکنن که خیلیاتون دیدید زمانی که ما یک سقف دوقلو داریم، خب بالای این میشه نقدینگی. زمانی که ما یک کف دوقلو داریم، این پایین میشه نقدینگی. و توی این سقف و کف دوقلو، این توی کف دوقلو کف دوم باید بالاتر یا برابر باشه، نمیشه پایین تر باشه. و تو همین سقف دوقلو هم سقف دوم باید پایین تر یا برابر باشه، نمیشه بالاتر باشه. مورد بعدی که خدمتون گفتیم نقدینگی خطوط روند بود که گفتیم اگر ما یک خط روند داشته باشیم، زیر این خط روند نقدینگیه. خب توضیحات این که چرا اون زیر نقدینگی اینا رو توی ویدیو قبلی بهتون گفتیم و چون این ویدیو صرفا الان دارم یک مختصری از مطالب قبلی میگم که بریم سر وقت مطالب جدید، دیگه اینجا توضیحش نمیدم. روند نزولی رو داریم که گفتیم خط روند نزولی ما نقدینگیه و گفتیم هر چی ناحیه رنج هست تماما نقدینگی، یعنی بالای این ناحیه رنج و پایین ناحیه رنج شامل نقدینگی میشه. خب مورد جدیدی که قرار هست یاد بگیرید گپ نقدینگیه. خیلی اوقات دیدید که شما بازار داره یه همچین حرکتی رو میزنه، بعد میاد یه ذره رنج میشه، بعد یهو به سمت بالا میره. خب میدونیم که این فضای خالی که اینجا به وجود میاد اسمش FVGه که اگر استراتژی مربوط به FVG و توضیح FVG رو ندیدید یا فراموش کردید، میتونید ویدیو مربوط به FVG ها رو هم ببینید. فرض بر این بگیرید که یه همچین حرکتی ما داریم. خب گفتم خطوط روند نقدینگی، درسته؟ نواحی رنج نقدینگی، درسته؟ این دوتا کف رو به هم دیگه وصل کنیم میشه نقدینگی. حالا سوالی که پیش میاد، خیلی از شما دیدید که قیمت این حرکتی که میزنه بر میگرده اینجوری میاد پایین. خب شاید براتون سوال باشه که خب چرا این قیمت که به این صورت داره میاد پایین، چرا از اینجا بر نمیگرده، چرا از اینجا بر نمیگرده، یا چرا حتی از اینجا بر نمیگرده و تا این پایین ماینا ریزش میکنه. ببینید بچه ها، ما اگر یک روند صعودی مثلا مثل اینجا داشته باشیم، درسته؟ از جایی که روند آغاز شده به سمت بالا به تا سقفی که ساخته رو با استفاده از ابزار این مثلثی که اینجا هست رسم کنیم و یک مثلث اینجا بندازیم، میبینید که توی پولبکی که زده تا اینجای مثلث پایین اومده، یعنی انقدر این مثلث رو پر کرده. بعدی به همین صورت، بعدی به همین صورت، بعدی که کفمون اینجا باشه تا این سقفمون بگیریم به همین صورت، این به همین صورت و این هم به این صورت. حالا توی مسیری که داره به سمت پایین میریزه توجه داشته باشید که قیمت اومده توی حالت این یه تیکه انقدرشو پر کرده، اینجا اومده انقدر از این مثلث رو پر کرده، اینجا اومده انقدر از این مثلث رو پر کرده، اینجا انقدر و اینجا کامل اومده مثلث رو پر کرده. اوکی، به این فضای خالی از این مثلث ها که به وجود میاد و هنوز قیمت نیومده اونا رو پر کنه، میگیم گپ
نقدینگی. چرا؟ چون به قیمت یک انگیزه ای میده که قیمت موقعی که داره برمیگرده از اون بالا به سمت پایین بخواد بیاد این کف ها رو همه رو پر بکنه و دیگه نقدینگی باقی نذاره. و وقتی که این اتفاق افتاد دوباره ببینید این بغل چه اتفاقی میفته. زمانی که داره میاد این نقدینگی ها رو پر کنه خودش دوباره گپ نقدینگی میسازه. ببینید و به همین دلیله که قیمت زمانی که میخواد دوباره برگرده بالا میره و این گپ ها رو همه رو پر میکنه. این گپ ها دیر یا زود پر میشن ولی پر شدنشون الزامیه و باید پر بشن. ما حالا بریم این مطالبی که گفتیم رو یه نکته دیگه بهش اضافه میکنم و بعد میریم روی چارت. ما یک روند صعودی داریم که این روند صعودی از اینجا به سمت پایین برگشته. خب الان راجع به گپ نقدینگی من نمیخوام صحبت کنم. اگر توجه داشته باشید این سقفمونه، اینم کفمونه. دوباره اینجا این سقفمونه، این کفمونه، این سقفمونه، این کفمونه. سقف، کف. چرا قیمت وقتی که این سقف رو میزنه یعنی میشکنه بعدش شروع میکنه به پول بک؟ حالا این پول بک میتونه از اینجا که رفت اتفاق بیفته، میتونه اینجا اتفاق بیفته یا حتی میتونه تا اون بالا بره بعد اتفاق بیفته. به دلیل اینکه بالای سقف‌های ساختاری و پایین کف‌های ساختاری ما نقدینگی داریم. یعنی این بالا نقدینگیه، این بالا نقدینگیه، اینجا نقدینگیه، این پایین، اینجا، اینجا و اینجا. به همین دلیله که وقتی که قیمت به سمت بالا میره نقدینگی دیگه برای پاکسازی وجود نداره، برمیگرده به سمت پایین. حالا این سری از سمت کف نقدینگی میسازه. وقتی که میره به سمت بالا دوباره برمیگرده پول بک میزنه به سمت پایین. پس الان شما دلیل این حرکات به سمت بالا و پایین و پول بک ها رو فهمیدین که چرا قیمت میره تا یه نقطه از اونجا برمیگرده. به خاطر اینکه خب اونجا یه سری نقدینگی ها مثل گپ نقدینگی، مثل الگوهای نقدینگی، مثل نقدینگی ساختاری وجود داره و شناسایی اینها خیلی میتونه به شما کمک کنه. الان شما میدونی که اینجا نقدینگی هست، اینجا نقدینگی هست، اینجا نقدینگی هست و نقدینگی‌هایی که در این جهت وجود داشتن و پشت این سقف بودن همشون هانت شدن دیگه، نقدینگی اینجا وجود نداره و به همین دلیلی که قیمت میبینید به سمت پایین ریزش میکنه تا این نقدینگی ها رو جمع کنه. حالا این نقدینگی ها رو که جمع کرد حالا به سمت نقدینگی هایی که این ور ساخته شده میره. میبینید این نقدینگی و به همین جهت بازار حرکت پیدا میکنه، بازار شروع میکنه به بالا و پایین کردن. چرا؟ چون این گپ های نقدینگی، این الگوهای نقدینگی و این نقدینگی های ساختاری همشون باید پر بشه. اینجا رو نگاه کنید، قیمت اینجا رفته بالا اومده پایین، رفته بالا اومده پایین، رفته بالا اومده پایین. اوکی، من اگر بخوام اینو پاک کنم ببینید ما اینجا گپ نقدینگی داریم، دوباره گپ نقدینگی داریم، حالا به سمت برعکس که کامل پرش کرده، به سمت برعکس کامل پرش کرده اینجا. خب ببینید قیمت چقدر زیبا اومده اینجا، مثلا تا اینجاشو پر کرده، بعد توی این حرکت به سمت پایین اومده کامل پر کرده، حرکت به سمت بالا اومده اینو پر کرده، حرکت به سمت پایینی که اینجا داشته اومده این نقدینگی رو کامل با این حرکت به سمت پایینش پر کرده. اوکی، و حالا ببینید که در جهت برگشت بازار انقدر از این نقدینگی اینجا مونده، یا اگر من اینو اینجا بکشم انقدر از این نقدینگی مونده. چه اتفاقی افتاده؟ با این حرکت به سمت بالا اومده همه اینا رو پر کرده و دیگه گپ نقدینگی برای من نذاشته. این ترکیب رو اینجا ببینید، من اینجا یک مثلث دارم، درسته، یه سقفم دارم، نقدینگی ساختاریه. اول قیمت اومده تا نصف اون مثلث رو پر کرده، رفته بالا، نقدینگی ها این پشت رو که ور داشته پول بک زده، مثلث رو کامل پر کرده، دوباره رفته بالا. الان اینجا نگاه کنید، اگر بخوایم ریز موج در نظر بگیریم ما اینجا
یه همچین چیزی داریم، اینجا یه همچین چیزی داریم و همینطور اینجا. این حرکت به سمت پایین اومده کلیه اینها رو پر کرده و ببینید چجوری به سمت بالا رفته. حالا اگر در ادامه بازار بخوایم نگاه کنیم، ما اینجا نقدینگی داریم که اینقدرش پر شده، اینجا نقدینگی داریم که تقریبا نصفش پر شده. الان این یه تیکه و این یه تیکه مونده که قیمت میتونه بیاد اینا رو پر کنه، بعد که پر کرد به این ناحیه اینجا واکنش نشون بده و بعد ادامه مسیر خودش رو به سمت بالا پیش بره. پس به همین راحتی شما میتونید نقدینگی‌های ساختاری رو پیدا کنید، میتونید گپ‌های نقدینگی رو پیدا کنید و وقتی که یک معامله دارید میتونید متوجه بشید که آقا الان قیمت داره میریزه یا قیمت داره میره بالا، تا کجا میتونه بره بالا. خب اگر من یک حجم عظیمی از نقدینگی هایی که پر نشده باشند، خب این پایین ما اینا داشته باشم، قیمت خب طبیعیه که بیاد تا اینجا ریزش کنه، همه اینا رو که برداشت سوخت لازمش رو فراهم کرد، از اینجا به سمت بالا پیش بره. این استراتژی ها و این چیزایی که دارم بهتون یاد میدم به شما نقطه ورود میده، نقطه تیپی میده، باعث میشه که یاد بگیرید استاپ لاستون رو کجا بذارید. پس خیلی جدی بگیریدش و حتما تمرینش بکنید، چون که اگر این موارد رو تمرین نکنید فرقی با دیروزتون ندارید و نمیتونید متوجه بشید که قیمت تا کجاها میتونه حرکت بکنه. آماده باشید که توی ویدیوی بعدی قرار هستش که در رابطه با یک استراتژی پرکاربرد و یک استراتژی خیلی خاص و خفن بهتون یا آموزشی رو بدم. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.